به نام خدا، با عرض سلام و احترام، من فرهاد اکبری هستم از کانال IC98. در این ویدیو قصد داریم با همدیگه یک مدار فلزیاب پالسی کاربردی و در عین حال ساده رو بسازیم. کیتی که اینجا مشاهده میکنید همون کیت فلزیاب پالسی یا مدار فلزیاب پالسی PI هستش. عبارت PI برگرفته از حرف اول دو کلمه پالس اینداکشن هستش به معنای الغای پالس. در کیت های پالسی ما یک سیم پیچ داریم که هم وظیفه فرستنده و هم وظیفه گیرنده سیگنال رو به عهده داره. برای ساخت کیت فلزیاب PI شما به دو مورد احتیاج دارید. مورد اول لیست قطعات الکترونیکی مورد نیازمون هست که باید تهیه کنید و مورد دوم برد PCB مون هست که شما باید این برد PCB رو چاپ بکنید که بتونید قطعات الکترونیکی روش سوار بکنید و در نهایت لحیم کاری بکنید. برای اینکه شما به لیست قطعات و نقشه PCB کیت فلزیاب PI دسترسی داشته باشید، ما تمامی این اطلاعات رو روی وبسایت IC98 گذاشتیم. من لینک وبسایت رو هم داخل کپشن همین ویدیو براتون قرار میدم که بتونید وارد وبسایت IC98 بشین. حالا من اینجا روی کامپیوتر خودم لینک رو باز کردم و وارد وبسایت IC98 شدم. همونطور که میبینید اینجا مطالب و توضیحات در مورد ساخت این کیت قرار داده شده. کمی پایینتر میتونید نقشه PCB رو داشته باشه که میتونید این نقشه رو چاپ بکنید. حالا یا خودتون میتونید PCB رو چاپ بکنید به روش چاپ با اتو، که شما اگه توی گوگل جستجو بکنید که چاپ PCB به روش اتو، چاپ با اتو، مطالب زیادی براتون میاد، آموزش‌های زیادی توی این حوزه هستش و میتونید از اون استفاده کنید و برد PCB رو خودتون تو خونه چاپ بکنید. و اگر هم نخواستید و یا زمان نداشتید میتونید اون رو بدید به کارگاه‌های چاپ برد PCB نقشه رو تا براتون چاپ بکنن و آماده بهتون تحویل بدن. پایین تر از اون هم لیست قطعات رو داریم. تمامی این قطعات به تعداد درج شده و شما باید اینها رو به صورت کامل تهیه بکنید. تمامی قطعات تو بازار ایران به راحتی پیدا میشه و جای هیچ نگرانی نیست. به راحتی میتونید از فروشگاه اینترنتی فروش قطعات الکترونیکی این رو خریداری بکنید یا به صورت حضوری از فروشندگان قطعات الکترونیکی تهیه کنید. پایین تر از اون هم نقشه جاگذاری قطعات رو داریم که شما پیشنهاد میکنم مثل من قبل از شروع به مونتاژ کاری هم نقشه PCB و هم نقشه چاپ قطعات رو، جایگذاری قطعات رو پرینت بگیرید و از روی اون اقدام به مونتاژ بردتون بکنید. برای شروع به مونتاژ مدار شما ابتدا نیاز دارید یک سیم لحیم مرغوب، یک حویه 40 وات و یک کفچین داشته باشید. بعد از اینکه قطعات الکترونیکیتون رو تهیه کردید و برد PCB تون رو چاپ کردید، نوبت به شروع مونتاژمون میرسه. برای شروع مونتاژ من پیشنهاد میکنم از قطعاتی شروع بکنید که کمترین ارتفاع رو داره. به همین خاطر من از جامپرها شروع به نصب قطعات میکنم. مسیرهایی که با یه خط سفید همونطور که میبینید روی بورد مشخص شده، اینها محل اتصال جامپرها هستن که باید با استفاده از یک تیکه سیم یا ته اون مقاومت اینها رو به همدیگه متصل کنیم. من اینجا از سیم مسی مفدودی استفاده کردم یا از همون سیم های تلفن که روکش رو کافی جدا بکنید. همونطور که میبینید خود سیم مسی مفدودی است و به اندازه مورد نیازمون اون رو توسط سیمچین یا کفچین جدا میکنیم و در نهایت به ترتیب اون رو قرار میدیم روی بردمون به این صورت. الان اولین جامپرمون نصب شد. به همین ترتیب باقی جامپرها هم ما که روی برد هست از J1 تا J/6 ما نصبشون میکنیم. بعد از اینکه جامپرهامون رو روی مدار نصب کردیم و لحیم کردیم، نوبت به اتصال دیودهای شیشه‌ای 1 انچ 1/48 میشه که ما 8 دیود 1 انچ 1/48 روی مدارمون استفاده شده که شما باید اونها رو نصب کنید. فقط حواستون باشه دیودها پولاریته داره، یعنی جهتش مهمه جهت نصب. اگه دقت کنید روی خود دیود یک نوار مشکی رنگ هست روی دیود شیشه‌ای که این نوار مشکی رنگ ما باید همجهت با اون نوار سفید رنگی که روی بورد چاپ شده باشه، یعنی مطابق نقشمون.
به عنوان مثال من اینجا این دیود رو نصب میکنم، جهت این به اصطلاح نوار سفید رنگ با جهت نوار مشکی روی دیود بعد یک نواخت باشه، به یک جهت باشه، به این صورت. به این صورت نصبش میکنیم. باقی دیود هامون 7 تا دیود باقی مونده که 5 تاش اینجا نصب میشه و 2 تا دیگه هم اینجا نصب میشه، اونها رو هم نصب میکنیم و لحیم کاری میکنیم. بعد از اینکه 8 عدد دیودهای 1 انچ 1.48 رو روی برد نصب و لحیم کاری کردیم، نوبت به نصب دیودهای 1 انچ 4936 یا 1 انچ 4937 میشه. یعنی شما هم میتونید از دیود 1 انچ 4936 استفاده کنید و اگر نداشتید میتونید از دیود 1 انچ 4937 استفاده بکنید. این دیودها هم به همین شکل دیودهای شیشه‌ای نصب میشه، یعنی جهت نوار سفید رنگ روی دیود باید هم جهت با نوار سفید رنگ روی برد یا نقشمون باشه. دقیقاً به همین شکل من خم میکنم پایه ها رو و روی برد قرار میدم دیود رو. به این شکل. دیود بعدی هم دقیقاً به همین شکل نصب میشه روی برد و بعد از اون میریم برای لحیم کاری. بعد از اینکه دیودها رو نصب کردید و اونها رو لحیم کاری کردید، نوبت به نصب مقاومت هامون میرسه. مقاومت هایی که تو ساخت این کیت استفاده کردیم همه از مقاومت های معمولی 1/4 وات هستش. تولرانس مقاومت میتونه بین 1 تا 5% باشه. من پیشنهاد میکنم برای اینکه پایداری کیتتون در نهایت بالا بره و بهتر بشه، از مقاومت های 1% استفاده کنید با تولرانس 1%. مقاومت ها پولاریته ندارن، یعنی جهت نصبشون مهم نیست و میتونید از مقاومت آر1 شروع کنید به نصب. توی لیست قطعات گفتیم که مقدار هر مقاومت چقدره، مثلا گفتیم آر1 110 اوم، آر2 750 اوم. داخل لیست قطعاتمون که روی سایت گذاشتیم تماما مشخص شده و شما به همون ترتیب مقاومت ها رو روی برد قرار میدید و لحیم کاری میکنید. بعد از اینکه تمامی مقاومت هامون رو روی برد به ترتیب نصب کردیم و لحیم کاریمون تموم شد، حالا نوبت به اتصال 2 عدد خازن سرامیکیمون میرسه یا خازن‌های عدسیمون. توی مدار کلا 2 تا خازن عدسی استفاده شده که 220 پیکوفاراد هست. یک خازن به این قسمت متصل میشه، یک خازن 220 پیکوفاراد هم به این قسمت. خازن‌های عدسی هم پولاریته ندارن و جهت نصب اونها مهم نیست و به همین شکل هم روی برد نصب میشن. این اولین خازن و دومین خازن عدسیمون. بنش و بعد از اون لحیم کاری میکنیم. در طراحی مدار کیت پی آی 5 عدد آیسی 555، 2 عدد آیسی تیر 081 و 1 عدد آیسی 7660 استفاده شده که برای اینکه ما بتونیم این آیسی ها رو روی مدار متصل کنیم باید حتما قبلش سوکت آیسی نصب کنیم روی بردمون. پس در نتیجه ما 8 تا سوکت آیسی 8 پین لازم داریم که من اینها رو اینجا آماده کردم. برای نصب سوکت آیسی روی برد لازمه که به این توجه بکنید که روی سوکت آیسی یک سمتش یه فرو رفتگی کوچیک در مرکز اون قرار داره که اگه دقت کنید فرو رفتگی رو میتونید ببینید. سطح پایینی اون کاملا صافه و سطح بالایی یه فرو رفتگی داره که این فرو رفتگی دقیقاً باید همجهت با طرح روی پی سی بی باشه. اگه دقت بکنید توی این قسمت از پی سی بی هم این فرو رفتگی به سمت بالاست، یعنی باید به این صورت موازی با اون نصب بشه، یعنی این فرو رفتگی موازی باشه با فرو رفتگی که روی برد چاپ شده، طرح روی برد چاپ شده. به این صورت من نصبش میکنم. به این شکل ما 7 تا سوکت بعدی رو هم نصب میکنیم روی برد و لحیم کاری رو انجام میدیم. همونطور که میبینید من سوکت های آیسی رو نصب کردم و اونها رو لحیم کاری کردم. بعد از نصب سوکت های آیسی نوبت به خازن های امکاتی میرسه. خازن های امکاتی که ما استفاده میکنیم توی این برد همه ولتاژشون 100 ولت هستش و جهت نصب هم مهم نیست، یعنی مثل مقاومت ها پولاریته ندارن و هر طور که به هر جهتی که بخواید میتونید نصبش بکنید. که من حالا از C11 شروع میکنم که 1 نانوفاراد هست و خازن رو به این صورت روی برد جا میزنم
و همین کار رو برای خازن‌های دیگه امکاتی هم انجام میده. بعد از نصب خازن‌های امکاتی نوبت به نصب خازن تانتال میرسه. خازن‌های تانتال نکته‌ای که تو نصبشون هست اینه که این خازن‌ها پولاریته دارن، یعنی پایه مثبت و منفی دارن و جهت نصب اونها بسیار بسیار در مدار مهمه. پس دقت بکنید که پایه که بلندتره، یعنی توی این خازن پایه که بلندتره پایه مثبته و پایه کوتاه پایه منفی خازنه. اگر دو تا پایه یکسان بودن روی خود خازن رو مطالعه بکنید، روی خود خازن پایه مثبت رو با یک علامت به علاوه یا مثبت نشون داده. پس این موضوع رو دقت داشته باشید. الان به عنوان مثال خازن C1 که این گوشه قرار داره یک خازن تانتال 1 میکروفاراده که من این رو نصب میکنم. روی خود نقشه پایه مثبت مشخص شده، کافیه من مثبت خازن رو بذارم روی اون پین و به این صورت نصبش بکنم. باقی خازن‌های تانتال در مدار هم با همین شیوه نصب می‌کنید. فقط رعایت بکنید که پایه مثبت خازن روی پین مثبت روی برد نصب بشه. من تمامی خازن‌های تانتال مدار رو نصب کردم. بعد از اون میریم سراغ نصب پتانسیومتر خوابیده 22 کیلو اوممون که کلا یه دونه پتانسیومتر خوابیده من تو این مدار پی آی داریم که نصبش خیلی ساده است و در محل وی آر 1 روی نقشه نصب میشه، یعنی توی این قسمت. و نصبش هم که بسیار ساده است، 3 تا پایه داره و 3 تا پایه بعد روی این سپین قرار بگیره، 3 تا حفره. به این صورت نصبش میکنیم و از پشت لحیمش میکنیم. در کیت پی آی ما 3 تا آیسی رگولاتور ولتاژ داریم یا تنظیم کننده ولتاژ که 2 تا از اونها آیسی 3 و آیسی 4 که به ترتیب 78 L05 و 79 L05 هستن. یا آیسی رگولاتور 5 ولت هم داریم که به صورت نصب SMD هستش، به این صورت، به این شکله که در پشت برد نصب میشه، یعنی در این قسمت از برد که اگه مشخص کنید جاش کاملا مشخصه و به این شکل نصب میشه، یعنی این سه پایه آیسی به این صورت روی این محل قرار میگیره به این شکل. حالا شما کافی این سه تا پایه رو لحیم کاری کنید و در نهایت بدنه رگولاتور رو هم توی این قسمت لحیم کاری بکنید. این نصب آیسی SMDش هستش که نصبش به صورت سطحی هستش. خب بعد از اون آیسی های دیگه‌مون که به صورت دیپ نصب میشن، یعنی آیسی 79 L05 و 78 L05 به این صورت نصب میشه که دقت کنید آیسی یک سمتش برآمده است و یک سمت پشتش تخته، حالت صاف داره. این سمت صاف باید دقیقا روی نقشه به سمت صاف باشه، یعنی نگاه کنید شکل برآمده آیسی باید همجهت با شکل برآمده روی طرح پی سی بی باشه، به این صورت نصب میشه. حالا به این صورت دقیقا نصب انجام میشه. به این صورت اگر روی نقشه دقت بکنید الان این سطح صاف آیسی روی سطح صاف طرح پی سی بی است و سطح برآمده دقیقا روی سطح برآمده پی سی بی. آیسی بعدی رو هم به این شکل نصب میکنید. دقیقا به این شکل و در نهایت آیسی SMD هم که به همون شکلی که گفتم در این قسمت نصبش میکنید. همونطور که میدید تا اینجای کار من 2 تا آیسی رگولاتور 78 L05 و 79 L05 و رگولاتور 5 ولتی SMD رو به این شکل نصب کردم روی برد و لحیم کاری کردم. حالا نوبت به نصب 2 تا ترانزیستورمون تو مدار میرسه که ترانزیستور اولمون 2N3819 است که باید خیلی دقت بکنید دوستان که حتما برای لحیم کاری این قطعه از هویه 40 وات استفاده کنید. یه موقع اگر هویتون بیشتر 40 وات باشه امکان داره که این قطعه به دلیل گرمای زیاد بسوزه. این قطعه حساسه به گرما و سعی بکنید که با یک هویه 40 وات حتما لحیم کاریتون رو انجام بدید.
خب نصب این ترانزیستور هم مشابه همین آیسی های رگولاتورمون هست. اون صفحه سمت تختش، صفحه پشتیش باید روی طرح سطح صاف PCB مون باشه، یعنی دقیقا به این صورت، و سطح برآمدم به سمت سطح برآمده PCB، یعنی دقیقا به این شکل. به همین شکل دقت بکنید نصب میشه. سطح پشتی و صاف ترانزیستور روی سطح صاف، روی شکل سطح صاف PCB، و سطح برآمده هم دقیقاً همجهت با سطح برآمده طرح PCB. بعد از اون نوبت به نصب ترانزیستور دوم ما میرسه Q2 که اینجا هستش به شماره 2N4125. دقت کنید دوستان، اگر ترانزیستور 4125 2N4125 رو نتونستید تو بازار پیدا کنید، میتونید از ترانزیستور BC327 هم استفاده بکنید. اما فقط یک تفاوتی که داره تو نصبش اینه که شما نصبش برعکس میشه. یعنی اگر اومدید از ترانزیستور BC327 استفاده کردید، حتما باید به شکل بالعکس روی بورد نصب بکنید، یعنی سمت صاف میاد رو سمت طرح برآمده PCB. اگه خود ترانزیستور رو پیدا کردید که خب به همون شکل عادی روی طرح مثل باقی قطعاتمون نصب بکنید. اما اگر نتونستید این ترانزیستور رو پیدا کنید و از ترانزیستور مشابه یعنی BC327 استفاده کردید، حتما باید به شکل برعکس نصب کنید، یعنی به این شکل دقیقاً. به این شکل. اگر دقت بکنید الان سمت صاف ترانزیستور من به سمت برآمده است، یعنی دقیقاً برعکس نصب شده. چرا؟ چون داریم از ترانزیستور مشابه استفاده کردیم. بعد از اینکه ترانزیستور Q2 و Q3 رو نصب کردیم، نوبت به نصب خازن‌های الکترولیتی ما میرسه. ما توی مدار پی‌آیمون 3 تا خازن الکترولیتی داریم، خازن 22، 100 و 470 میکروفاراد که به ترتیب اونها رو نصب میکنیم. خازن‌های الکترولیتی هم پولاریته دارن، یعنی مثبت و منفی دارن و جهت نصبشون مهمه. باز هم پایه بلندتر پایه مثبت و پایه کوتاه‌تر پایه منفی. اگر هم پایه‌های خازنتون یکسان بودن، میتونید از روی شکل خازن اون قسمتی که نوار سفید رنگ داره و علامت منفی، اون پایه منفی رو به شما نشون میده. یعنی اون قسمتی که نوار سفید رنگ داره میشه پایه منفی. خب من نصب میکنم از خازن 35 که 100 میکروفاراد هست. من خازن 100 میکروفاراد رو برمیدارم و دقیقاً پایه مثبت من میاد روی پین یا حفره مثبت روی طرح PCB قرار میگیره به این صورت، به این شکل. خازن بعدیمو نصب میکنم، خازن 22 میکروفاراد C28 که دقیقاً به این شکل میشه. باز هم پایه مثبت روی حفره مثبت و نصبش میکنم. و خازن الکترولیتی آخرم خازن 470 میکروفاراد که خازن C32 هستش که دقیقاً این قسمت مدار پایه مثبت یا بلند روی حفره مثبت و نصب میشه به این شکل. به این شکل خازن‌های الکترولیتی ما نصب میشه و میریم برای لحیم کاری. قطعه بعدی ما ترانزیستور Q1 هست که یک ترانزیستور ماسفت هست و نحوه نصبش به این شکله که سطح فلزی و پشتی ترانزیستور بر روی PCB روی سمت هاشو خورده قرار میگیره، طرح هاشو خورده، یعنی به این شکل نصب میشه در حقیقت، به این شکل. این نحوه نصب صحیح ماسفت ماست. قطعه الکترونیکی بعدی ما که در حقیقت نقش تولید سیگنال صوتی رو داره، پیزو الکتریک هست یا میتونید از بازرهای پسیو استفاده کنید. هر دوتا رو هم میتونید استفاده کنید، یا از پیزوی قابدار یا از بازر پسیو 12 ولتی میتونید استفاده بکنید. نحوه نصبش هم بسیار ساده است. محل نصب به اصطلاح پیزوی ما در قسمت SP، یعنی این دو پین هستش که مثبت منفی مشخص شده. خب سیم قرمز که مثبت به محل مثبت، سیم مشکی که منفی به محل حفره منفی متصل میشه. برای پیزو، برای بازرمون هم به همین شکل پشت بازر مثبت و منفی مشخص شده که شما
پایه مثبت روی مثبت میشینه و پایه منفی بازر هم روی منفی میشینه. فقط حتما دقت کنید اگر پیزوی قابدار پیدا نکردید و خواستید از بازر استفاده کنید، بازر شما حتما باید مدل پسیو 12 ولت باشه. در کیت پی آی ما برای تنظیم کردن میزان صدا و بالانس کردن کیت 3 تا ولوم داریم. ولوم های به ترتیب 1 کیلو اوم، 5 کیلو اوم و 50 کیلو اوم که این 3 ولوم به ترتیب در این قسمت از کیت نصب میشن. من به ترتیب شروع میکنم از ولوم 1 کیلو اوم که از این سمت کیت یعنی وی آر 4 نصب میشه به این شکل. ولوم بعدی ولوم 5 کیلو اومی هستش که بعد از اون نصب میشه در قسمت وی آر 3. ولوم بعدی ما ولوم 50 کیلو اوم هست که در قسمت وی آر 2 نصب میشه به این شکل. خب حالا میریم برای لحیمکاری ولوم ها. در کیت پی آی ما برای نمایش میزان سیگنال از میتر عقربه‌ای استفاده میکنیم که البته شما میتونید به جای میتر عقربه‌ای مثل من از یک ولتمتر روپنلی 3 سیمه استفاده کنید به عنوان میتر دیجیتالی که یه سری مزیت هایی هم داره. اینه که میتر عقربه‌ای خب موقع حرکت تکون میخوره و شما دقیقا نمیتونید متوجه بشین عددی که بهتون نشون میده چه عددیه، اما در حال ولتمتر روپنلی شما عدد دقیق تره و با تکون ها دیگه اون عدد تغییر نمیکنه. اگر تونستید میتر عقربه‌ای پیدا کنید از بازار، خب از میتر عقربه‌ای استفاده میکنید. اگر نه میتونید مثل من از ولتمتر روپنلی 3 سیمه استفاده بکنید. نحوه نصبش هم خیلی ساده است. اگر میتر عقربه‌ای داشتید که میتر 2 تا پایه داره، یه پایه مثبت و منفی که دقیقاً به این قسمت متصل میشه، یعنی پایه مثبت میتر به این پایه و پایه منفی میتر به این قسمت به این حفره متصل میشه. در ولتمتر روپنلی دیجیتالی هم شما 2 تا سیمتون مربوط میشه به تغذیه خود ماژول ولتمتر که دقیقا مثبت منفی 12 ولته که به مثبت منفی کیت وصل میشه، مثبت منفی 12 ولت کیت وصل میشه و یک سیم دیگه دارید که برای اندازه‌گیری ولتاژی که این سیم میاد به قسمت ام مثبت یعنی به پایه مثبت حفره میتر متصل میشه، یعنی دقیقا این پایه به این شکل متصل میکنید و لحیمکاریتون رو انجام میدید. بعد از اینکه میتر رو من نصب کردم روی کیت، نوبت به نصب 2 تا ترمینال پیچی میشه که این ترمینال پیچی ها در حقیقت به محل باتری و محل لوپ متصل میشه تا شما خیلی راحت بتونید لوپتون رو به کیت متصل کنید یا منبع تغذیه‌تون رو به کیت متصل بکنید. این 2 تا ترمینال هم به این شکل در این قسمت به این شکل و در این قسمت تغذیه متصل میشه. این ترمینال پیچی مربوط به تغذیه کیت میشه، تغذیه 12 ولت کیت. این ترمینال پیچی هم ببخشید در اومد. خب این ترمینال پیچی مربوط به تغذیه کیت میشه و این ترمینال پیچی هم مربوط به اتصال لوپ میشه، لوپ یا سیم پیچ جستجو گرما میشه. در مرحله پایانی مونتاژمون نوبت به نصب آیسی ها میرسه. ما 8 عدد آیسی داریم که 5 تا از اون آیسی ها مربوط به آیسی 555 مون میشه، 2 تا آیسی دیگه‌مون مربوط به TL081 و یک آیسی مربوط به 7660 میشه. نصب آیسی ها هم به این شکله که روی آیسی یک فرورفتگی وجود داره که یه فرورفتگی ما روی آیسی داریم که این فرورفتگی باید با فرورفتگی روی سوکت آیسی که نصب کردیم در یک جهت باشه. خب من شروع میکنم به نصب آیسی های 555 هم. دقت کنید جهت همه آیسی ها به غیر از آیسی 7660 به سمت بالاست، یعنی فرورفتگی به سمت بالای برد پی آی مونه. فقط در آیسی 7660 که فرورفتگی آیسی به سمت پایین هستش. خب من شروع میکنم 555 رو نصب میکنم. اولیش، دومین آیسی، سومین آیسی
چهارمین آیسی و پنجمین آیسی. خب این 5 تا آیسی ما شدن 555. این دوتا آیسی ما هم میشن TL081 که من اینها رو هم نصب میکنم. به این صورت. فقط آیسی 7660 میمونه که این آیسی برعکس آیسی دیگه است. توی این آیسی ها همه این فرو رفتگی ها به سمت بالای کیت بود، ولی در این یکی برعکس، این فرو رفتگی به سمت پایین کیته که من به این صورت نصبش میکنم. همونطور که میبینید هر 8 آیسی مون رو هم روی مدار روی سوکت ها نصب کردیم. تا به اینجای کار مونتاژ کیت فلزیابمون به پایان رسیده و میتونیم بریم برای راه اندازی. پیشنهاد میکنم قبل از اینکه بخوایم کیت رو راه اندازی بکنیم، یک بار پشت مدار رو توسط یک اسپری تمیز کننده برد اسپری کنیم و با یک حالا فرچه یا مسواک یا فرچه نسبتا نرم اون رو تمیزش بکنیم. اونقدر این کار را انجام بدیم تا اون اسپری که ما پشت برد زدیم خشک بشه. این کار باعث میشه که تمام اون چربی ها و کثیفی هایی که حالا توی مرحله مونتاژ و لحیم کاری روی بردمون چسبیده به صورت کامل جدا بشه از روی بردمون و بردمون تمیز بشه و باعث میشه که مدارمون به صورت بهتری عمل بکنه، با کیفیت بهتری عمل بکنه. به این صورت، به صورت کامل بردمون رو فرچه میکشیم. بعد از اینکه تموم شد، حالا نوبت به این میرسه که بریم بردمون رو با هم دیگه راه اندازی بکنیم. بعد از اتمام مراحل ساخت کیت فلزیاب نوبت به راه اندازیمون میرسه. برای راه اندازی کیت فلزیاب PI شما به 2 مورد نیاز دارید. اولین مورد باتری هست. شما باید از یه باتری با ولتاژ 12 ولت استفاده بکنید. لطفاً از باتری‌های ضعیف مثل باتری کتابی یا باتری قلمی به هیچ عنوان استفاده نکنید. از منبع تغذیه برای راه اندازیش استفاده نکنید. حتما از یک باتری با آمپر ساعت بالا استفاده کنید. حالا این آمپر ساعت باتریتون میتونه بین 1 و 2 تا حالا 4.5 آمپر ساعت باشه. هر چقدر آمپر ساعت باتریتون بیشتر باشه، مدت زمانی که کیت میتونه به شما جواب بده هم بیشتر میشه. ولتاژ باتریتون هم حتما 12 ولت باشه، نه بیشتر و نه کمتر. بعد از اون شما نیاز به یک سیمپیچ جستجوگر یا لوپ دارید. برای ساخت سیمپیچ جستجوگر شما باید از سیم لاکی روکشدار، سیم روکشدار، سیم مسی روکشدار یا سیم لاکی استفاده کنید که این سیم ها رو شما میتونید از سیمپیچی های موتور خریداری بکنید. ضخامت این سیم 0.8 میلیمتر، یعنی کمتر از 1 میلیمتر و شما باید 18 دور از این سیم رو به قطر 45 سانتی متر بپیچید. لطفاً توجه داشته باشید این سیمپیچی که من الان پیچیدم یه سیمپیچ آزمایشیه و کاربردی نیستش. این فقط برای اینه که اینجا توی کادر ویدیو جا بگیره و بتونیم مراحل راه اندازی کیت رو باهاش شبیه سازی بکنیم. پس به هیچ عنوان سیمپیچتون رو به این شکل کوچیک نپیچید. حتما باید قطر سیمپیچتون 45 سانتی متر باشه و 18 دور از همین سیم مسی 0.8 میلیمتر، سیم مسی روکشدار 0.8 میلیمتر استفاده بکنید. بعد از اینکه سیم ها رو پیچیدید، با چسب برق میتونید نوار پیچش کنید تا سفت و محکم بشه. اگر بتونید سیم پیچتون رو به صورت تخت، به صورت فلت بپیچید. یعنی چی؟ یعنی به جای اینکه سیم ها اینجوری مثل این سیم پیچ روی همدیگه قرار بگیره، کنار همدیگه قرار بگیره. یعنی هر سیمی که پیچیده میشه، سیم بعدی بیاد کنار اون سیم قرار بگیره، یعنی حلقتون به صورت فلت بشه. اونجوری شما بهترین عملکرد و بهترین پایداری دارید که البته به اون سطح پیچیدن کار سختی و زمانبریه، ولی اگر خب حالا شما زمانش رو ندارید و یا امکاناتش رو، میتونید به همین صورت هم سیم پیچتون رو بپیچید. برای اتصال لوپتون به کیت هم حتما از کابل RG58 یا کابل RG59 استفاده بکنید. به هیچ عنوان از سیم تلفن، سیم افشانی و سیم‌های غیره استفاده نکنید، چون میزان پایداریتون رو به شدت میاره پایین. حتما پس از کابل RG58 یا RG59 استفاده بکنید. محل اتصال لوپ هم به کیت همین
ترمینال پیچی آبی رنگ هست که 2 پین هست که 2 تا سیم هم ما کلا داریم که به همین ترمینال متصل میشه و اصلا پولاریته هم نداره، یعنی فرقی نمیکنه کدوم سیم به کدوم ترمینال متصل میشه. بعد از اینکه لوپ یا سیم پیچ جستجوگرمون رو ساختیم و به کیت فلزی یا به پی آی متصل کردیم، نوبت راه اندازی مدار میرسه. برای راه اندازی مدار من مم تغذیه رو متصل میکنم. همونطور که میبینید مدارمون روشن شد. از ولوم اول شروع میکنم که مربوط به صدای و اون رو روی حالت وسط قرار میدم. بعد از اون ولوم دوم یا ولوم وسطمون که مربوط به تنظیم میتر هست، اون رو هم روی حالت وسط قرار میدم. و ولوم بعدی ما یا ولوم سوم ما که مربوط به بالانس کیت هست یا تنظیم حساسیت هستش رو میچرخونم به آرامی تا صدای ضربان قلب شنیده بشه از بازرمون. همونطور که میبینی اگه دقت کنیم من صدا رو بذارید بیشتر کنم. خب من اینو طوری تنظیم میکنم که کیت صدای ضربان قلب بده، یعنی هر بوق به صورت ضربانی پخش بشه. نگاه کنید به این صورت. الان تیک تیکش مثل تیک تیک ثانیه‌ای ساعتی هست، یعنی هر 1 ثانیه 1 تیک میگه. خب حالا اگر من فلزی رو نزدیک سیم پیچ بکنم، دقت کنید صدای ضربان بیشتر میشه و عدد میتر رو توجه بکنید کمتر میشه تا جایی که بوقمون ممتد میشه. یعنی زمانی که من فلز رو هر چقدر بیشتر به سیم پیچ نزدیک میکنم، صدای ضربان سریع و سریعتر میشه تا جایی که تبدیل به بوق ممتد میشه. این از راه اندازی این کیت هست که بسیار ساده، همونطور که دیدیم خیلی راحت راه اندازی شد. فقط نکاتی که مهمه اینه که حتما لوپتون رو به صورت 45 سانتی متری همونطور که توضیح دادم بپیچید و از کابل رابط مناسب استفاده بکنید، کابل RG58 و RG59 و باتریتون هم که حتما 12 ولت باشه، آمپر ساعتش بین 1.5 تا 4.5 آمپر ساعت. حالا بریم سراغ مشکلاتی که ممکنه باهاش پیش بیاد. اگر موقعی که کیت رو راه اندازی کردید بوق ممتد میزد، یعنی هر چقدر شما این ولوم ها رو چرخوندید تنظیم نمیشد و به صورت دائم این بوق رو پخش میکرد، احتمال بسیار زیاد IC 7660 شما دچار مشکل شده، یعنی یا سوخته یا یه مشکلی توی این قسمت از مدارتون هست. اما اگر مدار شما تنظیم میشد، یعنی مثلا به صورت ضربانی به راحتی تنظیم میشد، به این صورت، یعنی به این صورت ضربانی تنظیم میشد، اما هر چقدر شما فلز رو نزدیک میکردید سنس نمیکنه، این سنسی انجام نمیشه. این موضوع میتونه به 2 حالت باشه، به 2 دلیل باشه. یکی یا سیم پیچ شما درست پیچیده نشده و مورد داره، یا اینکه ترانزیستور که اینجا به کار رفته 2N3819 این ترانزیستور اورجینال نیست و یا سوخته، یعنی ممکنه ترانزیستورشون اورجینال نباشه و یا سوخته باشه. مورد دیگه ای هم که ممکنه پیش اومده باشه اینه که شما بهتره که در پشت مدارتون 2 تا نقطه هست، حالا نمیدونم توی فیلم دیده میشه یا نه، این نقطه که نوشته TP -5 و اینجا که -5 هست، TP -5 TP -5. این 2 نقطه رو با مولتیمتر بگیرید. اگر به شما 5 ولت رو نشون داد یعنی درسته، اما اگر 5 ولت رو نشون نداد احتمالاً این IC شما هم سوخته و یا دچار مشکل هست و یا IC های رگولاتور شما، این IC 7905 یا 7805 شما دچار مشکل شده. پس این نکات رو باید بررسی بکنید اگر مدار شما حالا عمل نکرد تا ارزیابی بکنید و بتونید مشکل رو برطرف. معمولا در اکثر موارد یا اینا IC میسوزه 7660 حالا به دلیل اشتباه بستن و یا ترانزیستور شما اورجینال نیست و یا سوخته و امکان هم داره که اگر شما اون 2 نقطه TP -5 و TP -5 که روی بردتون هست رو بگیرید بهتون 5 ولت نده، احتمالاً این IC هم دچار صدمه شده. در ادامه این ویدیو میخوایم کیت فلزی و PI که با هم دیگه ساختیم رو از لحاظ عملکرد و عمق کاوش با یک لوپ 45 سانتی متری آزمایش و بررسی بکنیم. برای انجام این تست ما از یک لوپ 45 سانتی متری کمک گرفتیم. یک لوپ 45 سانتی متری شرکتی است. لطفاً توجه داشته باشین این لوپ 45 سانتی متری تفاوتش با
لوپ 45 سانتی دستاست، فقط توی اینه که سیم پیچی که برای این لوپ پیچیده شده به صورت فلت هستش و دیگه خود لوپ هم یه قالب شکلی داره. کابل RG58 به کیت فلزیاب PI متصل شده و کیت فلزیاب PI هم تنظیم شده که به صورت ضربانی کار میکنه. جستجو هم ما از یک فیبر مسی کوچیک، یک علنگوی طلای 7 گرمی و اسپری چسب 123 استفاده کردیم. در ادامه من اهداف رو به ترتیب نزدیک لوپ میکنم تا ببینید که در چه فاصله میتونه اون فلز رو سنس کنه.